خب من دیشب قول دادم که 3 دوره، چند دوره آورده، 3 دوره لولو و مرجان بیاره برای 3 عزیزی که اون سوال رو جواب دادن، به شرطی که 40 تا حسنه به من بدن، من این کتاب میدم. من اسماشون رو بخونم، اول 40 تا حسنه به من بدن. 40 تا حسنه چیه؟ کی بود؟ نفر اول کی بود؟ شما بودید؟ اسمتون کیه؟ جعفر. خب دیشب هم داستان جعفر گفتیم دیگه. حالا بیا 40 تا حسنه به من بده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. این 30 تا حسنه. یه لبخند بزن. این هم 10 تا حسنه. تبسم کفی بچه اخیک صدقه. از کرمانشاه بلند شده اینجا، بالاخره چه به هم دیگه داریم ثواب میدیم. اسلام گفته هر کدومتون میتونه از همدیگه سرمایه دار بشه. پیامبر صلی الله علیه و آله گفته که تا زمانی که دستتون دو دست همه و تکون داری میدید، گناهانتون میریزه مثل اینکه شاخه خشکیده درخت رو بتکونید، اینطوریش داری برگش میریزه. خب مبارکتون باشه. این صحیح ترین کتاب بعد از قرآنه. اللؤلؤ والمرجان فیما اتفق علیه الشیخان. ترجمه فارسی مبارکتون باشه. نفر دوم کی بود؟ هست یا نیست؟ خب خودتون رو معرفی بکنید. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. عبدالله عزیزی فرزند عبدالسلام از کجا؟ به به، این عزیز منم از افغانستان. مبارکتون باشه. خب نفر سوم. بله حالا بده 40 تا حسنه به ما بده، بعد هدیه بده دیگه. حالا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسمتون؟ عارف رئیسی فرزند محمد. جزاکم الله خیر. خب شما به هر کسی میتونه هدیه بده اون دیگه. موفق و مؤید. به امید دیدار در برنامه بعدی انشاءالله.